خیلی از ما آمدیم، اگه این تعبیرم از یاد تند نباشه، بت‌های خاصی فکری به خود جور کردیم که نه الله اونا را تایید کردن هم پیامبر، ما خود ما او را در حد الله پیامبر بالا بریم. گپ فلانی تو فکر میکنیم که نص صریح آیت است. کی را گفته؟ کی را گفته؟ ببینین هیچ کس براتون بت نسازین، هیچ فکری را هم براتون بت نسازین. ما در جهت مقابلی را میبینیم، در جهت خود نمیبینیم. متوجه شدین؟ بعضی ها همین مفاهیم فکری را مثل پهلوانی و زور زنانکی فکر میکنن که مت خدا بند دیگه هرچی که شد. این رقم نیست. مفاهیم فکری بسیار باریکی های عمیق داره و یک نفر تا زمانی که انصاف و اخلاص دقیق نداشته باشه، این جنجالکات تصویر صحیحی برش نمیته. اینجا هیچ وقت نگفتیم که مثل ما عمل کنیم. گفتیم من میگم آنچه از دین گفتیم ببینین، صحیح بود بگیرینش، نبود این دیوال داشت بگو تو هم بد کردی، میگه بد هم بد کرد. گپ هر کس بسنجید، گپ ما را در پایین ترین درجه از سنجش قرار بدین، اما حداقل یک کم تأمل بکنین. مؤمن صفتش همیست. آیا عملکرد امت در وضعیت بسیار بحرانی که ما هستیم و هر روز قربانی میتیم در مسیر خوب و مثبت در حرکتیم یا در مسیر خراب؟ و یک بخشی خرابی در نتیجه عملکرد ما هست یا نه؟ هست نه؟ اگر توان درک این گپا نداشته باشیم مصیبت کلانتر است. نفهمین چی میگم نه؟ اگر ما هنوزم با وجود وضاحت تامی که امت داره، اگر هنوزم نفهمیده باشیم بگیم نه دیگه مطلق. بعضی ها همین مفاهیم فکری را مثل پهلوانی و زور زنانکی فکر میکنن که مت خدا بند دیگه هرچی که شد. این رقم نیست. مفاهیم فکری بسیار باریکی های عمیق داره و یک نفر تا زمانی که انصاف و اخلاص دقیق نداشته باشه، این جنجالکات تصویر صحیحی برش نمیته. پس شرط اولش ایست اخلاص واقعی پیدا بکنیم. قسم به الله هست تا اخلاص نباشه هیچ چیز جور نمیشه. میشه جور؟ امکان جور شدنش هست. و هر کس خودش از خودش پرسان بکنه آیا ما در فهم دین اخلاص واقعی را داریم؟ خیلی از ما آمدیم، اگه این تعبیرم از یاد تند نباشه، بت‌های خاصی فکری به خود جور کردیم که نه الله اونا را تایید کردن هم پیامبر، ما خود ما او را در حد الله پیامبر بالا بریم. گپ فلانی تو فکر میکنیم که نص صریح آیت است. کی را گفته؟ کی را گفته؟ وقتی ما میگم در مقابل ابوبکر که افضلی امت بعد از پیامبر است، یک نفر حق اعتراض داره. بخیر استاد چه بگی ابوبکر تو که حق داره نداره اسلام؟ در مقابل کس دیگه ما حق نداریم. اما در مورد افراد اگر ابوبکر در درجه 1000 باشه، یک نفر در درجه 1 هم نیست، در مقابل از او هم اگه تو اعتراض میکنی تو فلانی رو تو میگی، بله من فلانی رو تو میگم. خدا از پیامبر از کیست؟ ما به کی ایمان آوردیم؟ بله پیامبرش خلاص. بله ما میگمش. اما بعضی ها اجازه نمیده که گپ بزنی. تو فکر میگی او رو تو میگی، بله من او رو تو میگم، بله من میگم. میشه ما غلط باشیم؟ بفرمایید مطابق قرآن و سنت گپ میزنیم. دقت کردین؟ پس ببینین هیچ کس براتون بت نسازین، هیچ فکری را هم براتون بت نسازین. ما در جهت مقابلی را میبینیم، در جهت خود نمیبینیم. متوجه شدین؟ در جهت خود نمیبینیم. اله خدا میشه. برای یک کافر تنها هوای نفس خدا میشه؟ نه، به مسلمان هم هوای نفس میتونه خدا شه. افراد غیر از اون. یک گپ بسیار واضح میگم، شاید حقیقت تلخ باشه و مزاج بعضی ها بر نخورن. یک اعتراض کلان مثلا ما شما که بنام سلفی و خلفی هم خداگانه نفر مذهبی ها ببینین از ما خود بد جور کردن. خب اشتباه کردن. نه صوفیا رو ببینین از پیر خود بد جور کردن. بله اشتباه کردن. ما شما چی؟ از کسای به مراتب کوچکتر از ابو حنیفه بخواد بد جور نکنه. هست یا نیست میتونه؟ اما تراز یا نیست نه؟
خیلی از کسایی هستن باور بکنید به الله قسم من بی‌سوادم، مثلا خیلی بی‌سوادم در مفاهیم شریعت، سوگند خودم که نگی از باب شکست نفسی میگه. اما با وجود همین بی‌سوادی خطای خیلی ها را مثل آفتاب روشن میبینم. بگی کی خطا کرد؟ تو چی میگی؟ خود مجاهد بود، خیر ببینم مجاهد خطا نمیکنه. مجاهد خطا نمیکنه. مجاهد ها معصوم میشن؟ نمیشن معصوم. ها چرا میگه قرآن کریم گفت والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا؟ یا دلالت معصوم بودن مجاهد نکنه؟ خب نمیکنه. یکی از شیخ‌ها از اردن است، شاید دوستایی که عربی رو بفهمن بلدن، به نام دکتر ایاد قریبی، اصلا تخصص از او در فارمسی است، اما الحمدلله الله برش یک بینش عمیق داده در مفاهیم شرعی. او گاهی وقتا از جمله بیسولای مردم، از جمله رهبرای فکری جریان سلفیت جهادی هم هست که یه تا آدم بیسولای مردم سوستا پست هم نیست که یک از در بعضی مواردی در مورد مجاهدین اعتراض میکنه. بعد از یک از میگه خودتان زیر ایر کندیشن شیشتین، ما را زیر نفهم خون باره ها هر دقیقه خون میدیم، بازم شما آمدین، ما دیگه به حق هستین یا شما؟ او یک کلیپ کوتاه داره میگه الحق حق ولو من تحت کندیشن. حق است ولو زیر ایر کندیشن گفته شما. فهمیدین؟ الحق حق ولو من تحت کندیشن. ولو ما لپتاپ پیشریم است اینجا لوکس که داشتیم و گرم است ماشاءالله خیلی میبینین اینا بازی داشور کرد. اما وقتی سخن ما با دلیل موجه بود میتونه حق باشه. بیایم حداقل بخیر که قبول کنیم. خب که میتونه چی باشه؟ میتونه حق باشه. خیلی حداقل در حد یک احتمال بپذیریمش. خب بعد از او باز بریم منصفانه ارزیابی کنیم گپ. اما ما چی میگیم؟ نه دیگه یک همین باشه نکن. سعی که خودش قلدس کشیش داده اینجا لپتاپشم کلام مونده این دیگه چه دو گپش حق باشه. بله گپ میتونه حق باشه، میتونه باطل باشه. خب معیار قضاوت در مورد گپ ما اینا باشه که ما داشتیم بشیم لپتاپ است، میتونه همیشه گپ ما حق باشه، میتونم خطا باشه، هر دوش احتمال داره. خب پیش از پیش قضاوت نکن. فهمیدین گپ مرا؟ اینی را میگن انصاف. فهمیدین؟ یک گپ دیگه هم میگم. قسم به الله سوگند میخورم که ممکن است همه شما که در عمل کرد خطاهایی داشته باشه. و اینجا هیچ وقت نگفتیم که مثل ما عمل کنیم. گفتیم من میگم آنچه از دین گفتیم ببینین. صحیح بود بگیرینش، نبود دیم دیوالش بگو تو هم بد کردی، میگه بدم بد کرد. به الله سوگند من خوشحال میشم و خفه نمیشم. یک از برادرمون اما من سوادش نمای خوب یک مجال شده دیگه. میگه والا ما از جهاد ما برای نفتیم. نه هرگز ما برای نیست. حکم برای همه است. استثنا نداره. اما منظور خود میفهمیم دیگه نه که منظور چیزی که تو چرا خب من نرفتم. دو حالت دارم، یا معذورم یا معذور نیستم. در بدترین حالت چیز من تارکم، کافرم. تارک از حق قبضه ندارم. میگن حق ندارن اعتراض کنین. خیلی هم حق داریم اعتراض کنیم. این حق شریعت بر ما داده که اعتراض کنیم. اگر اعتراض ما به حق بود دیگران منصف باشن اعتراض ما رو بپذیرن، اگر نبود الله متعال خطای ما رو اصلاح کنه. این که با پیچیدگی نداره نه؟ اما ذهن خیلی اجازه نمیدهش که اینا داخل ذهنش شوه. هم یک دیوال فولادی ایجاد کرده مثل چیز یا قاتلین فی سبیله که انهم بنیان مرصوص ایجاد کرده که فکر اجازه. امروز یک برادر یک تصویر جالب نشر کرده صفحه خود. یک نفر چوب از طرفش دادن میگه گپ نزن. ما چوب هستم میگه فکر نکن. توجه شدن؟ او چوب هست میگه گپ نزن. اون میگه ما چیز گپ نزدیم میگه فکر نکن. پس اجازه ندین حق فکر کردن هم مردم از شما بگیره. این بالاترین درجه غلامی و بردگی فکری است. از پیش خیلی ها گرفته شده نه؟ اجازه فکر کردن نه؟ حتی خودش برای خودش نمیده. چرا به خودش نمیده؟ به خاطری که او قصری که در ذهن خود ایجاد کرده این مفکوره هایش بعضی خشتای از این مندازه، قصرش به هم میخوره، این نمیخواه به هم بخوره. پس فکر کنه گپ هر کس بسنجید. گپ ما را در پایین ترین درجه از سنجش قرار بدین، اما حداقل یک کم تأمل بکنین. مؤمن صفتش همیست فبشر عبادی الذین یستمعون القول فیتبعون احسنه.